سلام، من سعید عرب هستم و توی هر قسمت از برنامه درباره یه آرتیست خفن تاریخ موسیقی براتون میگم. تو این برنامه میخوام از موسیقیدان، ترانه‌نویس، تهیه کننده و خواننده بند هارد راک معروف امریکایی یعنی گانز اند روزز براتون بگم. جا داره کلی تشکر قدردانی کنم از بردیا برجسته نژاد واسه گردآوری مطالب خوبی که در اختیار ما گذاشته. دبلیو اکسل روز زاده شده به نام ویلیام بروس روز جونیور، متولد 1962، فعالیت حرفه‌ایشو از سال 1985 یعنی موقعی که 23 سالش بوده شروع میکنه. بیل وقتی 20 سالش بود از لافیت میادش لس آنجلس. لافیت یه شهر کوچیکه تو غرب ایندیانا. لافیت شرق امریکاست، لس آنجلس غرب امریکا. یعنی یک چیزی هول و هوش 3400 کیلومتر با هم فاصله دارن. یعنی با اتوبوس باید 2 روز و نیم توی راه باشی. لس آنجلس شهر فرصت‌ها بود. جایی که میشد توش ستاره شد. بیلی هم پسر جاه طلبی بود و چشمش به آینده. خلاصه که سر آرزوهاش گرفته بود و اومده بود لس آنجلس که عشقش یعنی موسیقی رو دنبال بکنه. اوایل دهه 80 میلادی بود. ستونها و دیوارها پر بود از آگهی‌های کاغذی که روشون نوشته بود به خواننده یا نوازنده برای فلان گروه موسیقی نیاز داریم. همه می‌خواستن رولینگ استون، لید زپلین و ایرو اسمیت بشن. خلاصه که همه دنبال این بودن که معروف شن و پولدار. بیلی هم یکی از اونها بود. توی آشفته بازار صنعتی که احتمال موفقیت توش 1 به 10,000 بود. بیل یه نوجوان آسی و خشمگین و خرابکار و خلافکار بود که همه کاری میکرد. کتک کاری میکرد، دعوا میکرد، چیزای عمومی شهر رو خراب میکرد، دزدی میکرد. حتی موقعی هم که بلند شد اومدش لس آنجلس به قید ضمانت آزاد بود. توی 2 سال بیش از 20 بار بازداشت شده بود. اونقدر رفته بود کلانتری که از در میبردنش تو، همه رو با اسم کوچیک فحشکش میکرد تا آخر. بچه طلاق بود. مامانش دختر 17 ساله مدرسه‌ای بود که از یکی از اراذل محل باردار شده بود. بابای بیل یه عوضی به تمام معنا بود. یه موجود رذل و کثیف که وقتی بیل 2 سالش بوده اونو دزدیده بود و مورد آزار جنسی قرارش داده بود. این اولین خاطره که بیل از دوران کودکیش یادش میومده. بیل تا مدت‌ها نمیدونست که اون پدرشه، چون 3 سالش که بوده مادرش با یه آقایی ازدواج کرده بود و فامیلی بیل رو هم از روز به بیلی یعنی شوهر جدیدش تغییر داده بود. تا سالها بیل فکر میکرد همین ناپدریه بابای واقعیشه. ناپدری که نه تنها مثل بابای واقعیش بی قید و بی خیال و بی اخلاق نبود، بلکه که از این ور بوم افتاده بود. از اون آدمای مذهبی و سفت و سختی که هر کاری رو گناه میدونستن و هر جور عشق و حالی که فکر کنید براشون یه میانبر بود به قعر جهنم. موسیقی غیر مذهبی شنیدن، تلویزیون غیر مذهبی دیدن، کتاب غیر مذهبی خوندن، سینما رفتن، با جنس مخالف حرف زدن و هر چی به ذهنتون برسه برای بیل ممنوع بود. وقتی بیل 10 سالش بود چنان تسلطی روی انجیل داشت که هم توی مسابقه کلیسا برنده شد، هم توی مراسم‌ها خطبه‌های مذهبی رو میخوند. همین خوندناش بود که باعث شد عادت کنه و بتونه جلوی یه عالمه آدم برنامه زنده اجرا بکنه. واسه برنامه‌های مذهبی پیانو زدن و آواز خوندن رو یاد گرفت و شد نوازنده و خواننده کلیسا. موسیقی برای بیل توی همین خلاصه میشد نه بیشتر. یعنی ناپدریش نمیذاش به چیز دیگه‌ای فکر کنه. یه بار تو ماشین بودن، یا آهنگی از رادیو پخش شد واسه بری منیلو. His name was Rico. He wore a diamond. He was escorted to his chair. He saw Lola dancing there, and when she finished, he called her over. But Rico went a bit too far. Tony sailed across the bar, and then the punches flew. بیل که خیلی از آهنگ خوشش اومده بود زیر لب زمزمش میکرد. نتیجهش چی شد که ناپدریش همچین خوابون توی صورتش که لبش پاره شد. مامانش همش طرف ناپدری رو میگرفت، اما یه جورایی هم دلش واسه بیل میسوخت. واسه همین یه بار یواشکی بدون اینکه شوهرش بفهمه یه رادیو کوچولو داد به بیل که هر چی میخواد گوش بده و حالش ببره. بیل هم شبا خودشو میزد به خواب و همین که همه میخوابیدن میرفت زیر پتو و با صدای خیلی کم به رادیو گوش میداد. اینجا بود که با جادوی موسیقی واقعی آشنا شد.
با التون جان، کوین، لید زپلین، بیلی جوئل و اینا گوش میکرد و میرفت توی فضا. میفهمید این چیزی که داره میشنوه چه قدرتی داره، چه نیروی پشتشه که باعث میشه صدها هزار نفر توی کنسرت ها به عشق و احترام اینا فریاد بزنن و چه زوری داره که ناپدریش فکر میکنه اینا پیامهای شیطانه. موسیقی رخنه کرد توی زندگی بیلی کوچولو و اونو از این رو به اون روش کرد. برمیگردیم به لس آنجلس. زندگی جدید، اسم جدید میخواد. بیل بیلی که اسمشو عوض کرده بوده گذاشته بود بیل دبلیو روز، 2 مرتبه اسمشو عوض کرده گذاشت اکسل روز. اکسل با کمک ایزی دوست دوران مدرسه‌اش یه گروهی درست میکنن به اسم هالیوود روز و توی بارها و کلابا اجرا میذاشتن. اینجا بود که با گیتاریست معروف سال هاتسون که به اسم اسلش میشناسیمش آشنا میشن. سال توی لندن و توی یه فضای بیش از حد هنری به دنیا آمده بود. باباش گرافیست بود و کارش طراحی جلد آلبوم آدمای گنده موسیقی دهه 70 بود. مامانش هم طراح لباس بود. خیلی هم معروف بود. مشتریاش خفن‌تر از مشتریای باباهای بودن. دیوید بویی، استیوی واندر، جان لنون و خیلی های دیگه. تا اینکه پدر مادرش از هم جدا میشن و اسلش همراه با مادرش میان به لس آنجلس. هر موقع که مامانش میرفت توی مراسم‌های مختلف که آرتیست‌ها همه جمع بودن، سالو هم با خودش میبرد. این هم شیطون مثل فشفشه، لابلا اینا میدوید و شلوغ بازی در میآورد و آبروریزی میکرد. توی یکی از برنامه‌ها همینطور که سال داشت میدوید اینور اونور میرفت، یه بازیگر معروفی که اونجا بود برگشت گفت عجب انرژی داره این پسر، مثل یه چاقو میمونه که جمعیت با اینور اونور رفتنش برش میزنه و تیکه تیکه میکنه. توی انگلیس به این کار یعنی قطع کردن یه چیز با حرکت رفت و برگشت چاقو میگن اسلش. و سال هاتسون از این صفتی که این آقا بهش داد اونقدر خوشش اومد که همین شد اسم مستعارش و اینو انتخابش کرد. پس ما هم از این به بعد سال هاتسون رو اسلش صداش میکنیم. اسلش هم بچه مشکل داری بود. بعد از طلاق پدر مادرش شده بود یه خلافکار و خرابکار واقعی. توی 12 سالگیش کاری نبود که نکرده باشه. میکشید و مینوشید و یه طور بیمارطوری هم دستش کج بود. از مغازه چیز میز بلند میکرد. بعضشون خوب بودا. مامانش پولدار بود، اما اسلش مشکلش پول نبود. دزدیاش یه دهنکجی بود به مامانه. قبل از اینکه گانزن روزز شکل پیدا کنه، اسلش یه گروهی تشکیل میده به اسم رود کرو. برای اینکه ترکیب گروه رو کامل کنه یه آگهی میده توی روزنامه که واسه یه گروه راک احتیاج به یه نوازنده داریم. فقط یک نفر به این آگهی جواب داد. اونم بیسیستی بود به نام مایکل مککاگن که همه داف صداش میکردن. داف هم مثل اسلش فرزند طلاق بود. اهل سیاتل بود و یه خانواده شلوغ داشته و 7 خواهر برادر بزرگتر از خودش. مامانش مچ باباش توی رخت خواب با زن همسایه گرفته بود و سر همین از هم جدا شده بودن. داف هم همون روندی رو طی کرده بود توی زندگی که اسلش و اکسل گذرونده بودن. یعنی واسه کنار آمدن با مشکلات خانوادگی چسبیده بود به مواد و الکل و خلاف. جزئیات ماجرا رو نمیگم که شلوغ‌تر از این نشه، اما با چند بار کم و زیاد شدن آخرش رسیدم به یه ترکیب 5 نفره. یعنی کیا؟ اکسل روز از گروه الیگانز، ایزی استراتلین و اسلش و استیون آدلر از گروه هالیوود روز و داف مککگن بیسیستی که با استیون و اسلش قبلا توی گروه رود کرو کار کرده بود، اومدن و اسم گروهشون رو چی گذاشتن؟ میتونین حدس بزنین دیگه. اومدن کلمه گانز رو از اسم گروه الیگانز و کلمه روز رو از اسم گروه هالیوود روز برداشتن و گذاشتن کنار هم و اینطوری گانزن روزز در سال 1985 متولد شد.
به خاطر حواشی و خلافاشون خیلی زود تبدیل میشن به یه گروه راک زیرزمینی معروف. دیگه اسمشون سر زبونا بود که اینا همون یاغیای وحشی و خفنی ان که با سیستم میجنگن، که اینا راکن رول واقعی ان. اوایل سال 86 بود و اجراهاشون از 20 نفر شده بود 300-400 نفر و کلی آدم میموندن پشت در کلاب ها. اونقدر اجراهاشون سر و صدا کرد که یه لحظه هم تلفن مدیر برنامه‌شون ساکت نمیموند. زنگ پشت زنگ از فلان کلاب که دعوتشون کنن برای کنسرت، از فلان کمپانی برای قرارداد، گزارشگرها، استعدادیاب‌ها، خبرنگارا، انتشاراتی‌ها، همه فهمیده بودن چه خبره. همه دنبال گروهی افتاده بودن که قرار بود موسیقی راک رو زیر و رو کنه و در نهایت گانز ان روزز با کمپانی گفن قراردادش رو بست. گروه تونست یه ایپی یعنی مینی آلبوم با 4 تا ترک آماده کنن و 2 هفته مونده به عید سال 1987 به اسم لایو لاک سویساید به صورت محدود و فقط توی 10,000 نسخه منتشر کنن. استقبال از این ایپی جوری بود که سر یه هفته همه 10,000 نسخه فروش رفت و روزنامه‌ها و مجلات شروع کردن در موردش نوشتن. کار افتاده بود تو غلطک. کار داشت عالی پیش میرفت. نتیجهش چی شد؟ نهایی شدن 30 تا آهنگ تر و تمیز دست اول. تقریبا هرچی آهنگ معروف از گانز ان روزز شنیدیم جزئی از این 30 تاست. یعنی این گروه اون موقع توی چند ماه تونست یه کارایی بکنه و یه چیزایی نهایی کنه که تا یه عمر تا همین الان شدن هیزم تنور شهرت و محبوبیت و موفقیتشون. خب حالا وقت شده بود از بین این 30 تا آهنگ یه تعدادش برای آلبوم اولشون انتخاب کنن. گروه جمعاً 12 تا آهنگو برای آلبوم اولشون انتخاب کرد. اکسل هر آهنگو با 6 تا صدای متفاوت اجرا کرد که بتونن از توشون بهترین رو انتخاب کنن. واسه همین قشنگ استایل متفاوت اکسل رو میتونین آهنگ با آهنگ حس بکنید. با مدیریت و رهبری مایکل کلینک و هنر 5 نفر عضو گروه و هزینه کردن یه چیزی هولوش $370,000 اولین آلبوم گانز ان روزز به اسم Appetite for Destruction یا اشتهای تخریب در 31 جولای 1987 منتشر شد. خب نتیجهش چی شد؟ هیچ. آلبوم اصلا دیده نشد. به 2 تا دلیل. اول اینکه رادیو و تلویزیون‌ها از آلبوم به هر دلیلی خوششون نیامد و چیزی ازش پخش نکردن. واسه همین آلبوم شناخته نشد و دیده نشد. به زور تونست بعد از 2 هفته بشه رتبه 182 بیلبورد و خیلی زود هم از چارت افتاد بیرون. دلیل دوم اینکه انتشار این آلبوم همزمان شد با انتشار آلبوم پرمننت وکیشن ایرو اسمیت. واسه همین کمپانی اومد 2 تا کار کرد. یکی این که برای گروه یه تور اساسی ترتیب داد که بتونن توش قشنگ خودشونو معرفی کنن. دوم این که اومد و 3 تا موزیک ویدیو خوب برای 3 تا از آهنگای آلبوم ساخت و با رادیوها و تلویزیون‌ها وارد مذاکره شد. دقیقاً 1 سال از پخش آلبوم گذشت که کنسرت‌ها و پخش اولین ویدیو به بار نشست و یهو آلبوم نه تنها برگشت توی چارت بلکه 4 هفته هم رتبه اول داشت و کلاً تونست 147 هفته هم توی چارت بمونه. حالا که از انتشار آلبوم اشتهای تخریب یه چیزی هولوش 35 سال میگذره، این آلبوم با فروش رسمی بیش از 18 میلیون نسخه توی امریکا پرفروش‌ترین دبیو آلبوم تاریخ این کشوره. این آلبوم تونست با فروش 30 میلیون نسخه تو کل دنیا هم یکی از پرفروش‌ترین آلبوم‌های تاریخ موسیقی بشه و هم اسم خودش به عنوان دبیو آلبوم پرفروش تاریخ موسیقی ثبت کنه. به اولین آلبوم منتشر شده از یه آرتیست یا از یک گروه میگن دبیو آلبوم. آلبوم با آهنگ ویلکام تو د جنگل یعنی به جنگل خوش آمدید شروع میشه. Welcome
Welcome to the Jungle یکی از مشهورترین آهنگ‌های تاریخ موسیقی راکه. آهنگی که VH1 اونو به عنوان بهترین آهنگ تاریخ موسیقی هارد راک میشناسه. ایده اصلی این آهنگ برای آلن، مدیر برنامه گروهه که از ترکیب 3 داستان سینمایی خفن بهش رسیده. کابوی نیمه شب، پرتقال کوکی و مردی که به زمین سقوط کرد. کمپانی این ویدیو رو که ساخت رفت سراغ MTV. اما MTV قبول نکرد که پخشش بکنه. اونقدر چونه زدن که اونا قبول کردن ویدیو رو فقط یک بار، اونم ساعت 5 روز صبح یک شنبه، یعنی مزخرف‌ترین تایمی که هیچکس پای تلویزیون نیست پخشش کنن. اما همین پخش باعث شد که فرداش همینطور ملت زنگ بزنن به MTV و بگن که میخوان این ویدیو رو 2 مرتبه ببینن. با چند بار پخش شدن دوباره این ویدیو تبدیل شد به درخواست شده ترین ویدیو اون موقع MTV. اینجا بود که پخش این ویدیو که 1 سال پس از انتشار آلبوم بود باعث یه جهشی شده و فروش آلبوم نجومی شد. طبق روال با یک آهنگ نوستالژی قدیمی برنامه رو تموم میکنیم. تا قسمت بعدی خدا نگهدار. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. If I made you feel second best, I'm so sorry I was blind. But you were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. I guess I never told you that I'm so happy that you're mine. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me that your sweet love hasn't died.
satisfied.